درود به همگی بچه‌ها، چطوری؟ خیلی خوش اومدیم به یه ویدیو جدید. بچه‌ها توی این ویدیو قراره که راجع به روش‌های مهاجرت به ژاپن با هم صحبت بکنیم و ببینیم که چه روشی برای تو از همه روش‌ها مناسب‌تره. پس بدون معطلی لایک و کامنت سابسکرایب یادت نره. لیتس گو. خب بچه‌ها، مهاجرت به ژاپن از طریق روش‌های مختلفی امکان پذیره و اینکه خیلی بستگی داره به سنتون، تواناییاتون، مدرک تحصیلیتون که بنابر اساس اون شما میتونید مهاجرت کنین به ژاپن. مهاجرت به ژاپن خیلی از قدیم برای ایرانیا محبوب بوده، به خاطر اینکه کار توش خیلی زیاده، زندگی خیلی خوب و واقعا یه آرامش خیلی خاصی داره. ولی خب میدونین که ژاپن یک مقداری روی مهاجرا سختگیره، مخصوصا ایران، چون از قدیم خیلی سابقه خوبی ندارن ایرانی‌ها اینجا و دید خیلی خوبی نسبت به ایرانی‌ها ندارن. برای همین مهاجرت به ژاپن برای ایرانی‌ها خیلی سخت‌تره و سختگیرتره. ولی من میخوام اینجا توی این ویدیو یه سری روش‌های مختلف مهاجرت رو بهتون بگم و اون رو شما انتخاب می‌کنین که کدوم روش از همه برای شما مناسب‌تره. اولین روشی که میخوام بهتون بگم و ساده‌ترین و سریع‌ترین روشه از نظر من روش ازدواجه. بچه‌ها، روش ازدواج اینجوریه که شما با یک فرد ژاپنی دارای پاسپورت ژاپنی یا یک اتباع ژاپنی که دارای اقامت دائم ژاپنه ازدواج میکنید و از طریق اون شما وارد ژاپن میشید و اینجا مدت 1 تا 3 سال وقت دارید که دنبال کار بگردین و ویزاتون رو تبدیل به ویزای کار بکنید، چون وقتی شما وارد ژاپن میشید اقامت دائم به شما نمیدن و یه اقامتی رو به شما میدن که شما فقط بتونید وارد ژاپن بشین، همسرتون رو ملاقات بکنین و وارد حوزه کاری بشید و به شما در اونجا ویزای کاری میدن. بچه توی این روش شما اصلا نه نیاز به مدرک دانشگاهی دارین، نه مدرک تحصیلی دارین، به هیچ چیزی نیاز ندارین. فقط میمونه اون داستان سند ازدواجتون و اینکه بعد 1-2 سال از تاریخ ازدواجتون گذشته باشه که ژاپن مطمئن بشه که واقعا شما اون شخص رو دوست دارین یا واقعا همسرتونه، چون اینجا سابقه خیلی خوبی نداره توی این قضیه و خیلی‌ها بودن که اینجا ازدواج میکردن، 1 هفته 2 هفته ویزا که میگرفتن بعد طلاق میگرفتن و میرفتن پی زندگیشون. برای همین خیلی ژاپنیا با این قضیه میونه خوبی ندارن، ولی خب چیزیه که هست و شده، خیلی‌ها انجام دادن و پیشنهاد من اینه که شما واقعا یکی دوست داشته باشید برید تو رابطه، نکنید این کارو. یکی دیگه از روش‌های مهاجرت که میخوام بهتون بگم و اصلا بهتون پیشنهاد نمی‌کنم بچه‌ها، روش پناهندگیه که اصلا نمیخوام بهش بپردازم. یعنی اگر قراره به صورت پناهندگی نه فقط به ژاپن، به هر کشوری برید کلا نرید بهتره، چون واقعا شرایط خیلی سختی داره و به نظرم اونجا کنار نمیاد با شرایط. امکان داره خیلی مسیر سختی باشه، باید از چندین کشور بگذرید و امنیتتون واقعا در خطره. امکان داره که هر نوع بلایی به سرتون بیارن و شما هیچ کاری نتونید بکنید. برای همین اصلا بهش نمیپردازم، فقط بدونید که این روش هم هست برای مهاجرت. یکی دیگر روشایی که شما از طریقش میتونیم بیایم به کشور ژاپن بچه روش تحصیلیه که خود اونم شامل 2 شاخه است. تحصیلی در دانشگاهه که شما مدرک دانشگاهی میگیرین، اینجا درخواست و اپلای میدین و بورسیه میشید و وارد ژاپن میشین و تمام هزینه‌های تحصیلیتون رو کشور ژاپن پرداخت میکنه. یه حالت دیگه هست که خیلی از دوستای خود منم از طریق همون روش دارن به ژاپن میان. اینجوریه که توی ایران یک آموزشگاهی رو پیدا میکنن، اونجا اپلای میکنن و با تمام اون مدارکی که دارن و اون تاییدیه اون آموزشگاه وارد سفارت ژاپن میشن و اونجا مدارکشون رو ارسال میکنن. بعد از مدت 6 ماه یا 7 ماه حدوداً، باز بستگی به مدارکتون داره، امکان داره که تایید بشه و شما بتونید از طریق اون وارد ژاپن بشید. ولی شما از طریق اون ویزا حق کار ندارید. باید دوره هایی که میگذرونید رو حتما کامل بگذرونید و یه سری قوانینی داره که اگر چند روز تعطیل بکنید امکان ریجکتی هست و خیلی چیزای دیگه که من واقعا نمیدونم، چون که من از طریق تحصیل وارد ژاپن نشدم. ویزایی که شما از این طریق دریافت میکنین ویزای دوره‌ایه، یعنی بابت هر ترم شما ویزا دریافت میکنین. اگر هر ترم شما 6 ماهه، 1 ساله، 1 سال و نیمه، شما به همون مقدار ویزا دریافت میکنین و بعد از اون یا باید بگردین دنبال کار، یا اینکه بعد ازدواج کنین، یا اینکه برگردین به کشورتون که حالا هر جایی که زندگی میکردین برگردین به اون کشور.
بچه یکی دیگر نکاتی که باید بهش توجه بکنین توی مهاجرت تحصیلی هزینه هاست. بچه هزینه ها توی ژاپن واقعا خیلی گرونه و بخوام براتون مثال بزنم، هزینه دانشگاهتون، اجاره خونه‌تون، خورد و خوراکتون همه با هم در سال یه چیزی حدود بین 1.5 میلیون ین هزینه داره. پس قبل از اینکه بخواید اصلا اقدامی انجام بدین، ببینید آیا از پس هزینه های اون برمیان یا نه. یکی دیگه این روشایی که میخوام براتون معرفی بکنم بچه روش سرمایه‌گذاری در ژاپن. بچه سرمایه‌گذاری در ژاپن مثل کشور دیگه خیلی سخت نیسته. شما میتونید اینجا با خرید خونه یا تأسیس یک کارخونه‌ای به اسم خودتون البته اینجا شروع به سرمایه‌گذاری بکنید و سرمایه اولیه‌ای که توی این کار لازم دارین بچه حدود $50,000 هستش. توی پرانتز چیزی بهتون بگم اینه که شما تمام هزینه رو به صورت نقدی پرداخت بکنید. اینکه وام بگیرین یا حالا کردیت پرداخت کنین اینا اصلا امکان پذیر نیستش. و یه خوبی که این روش داره بچه اینه که شما میتونین بعد از گذشت 5 سال فکر میکنم یا 6 سال اقامت دائم ژاپن رو دریافت بکنین و اینجا مقیم ژاپن بشید و بتونین اینجا تمام حقوق شهروندی ژاپن استفاده بکنید. و بچه در آخر چند تا نکته بهتون میگم واسه کسایی که واقعا میخوان مهاجرت کنن به ژاپن. این نکات رو بدونن به نظر من خیلی بهتره و کمکشون میکنه واسه مهاجرت، واسه انتخاب درست. بچه‌ها توی اقامت کاری یا ورکینگ ویزا شما اقامت دائم دریافت نمیکنید. خیلی هستن که این اشتباه رو میکنن و فکر میکنن بیان اینجا اقامت کار بگیرن میتونن بعداً اقامت دائم بگیرن. همچین چیزی نیستش. شما یه دایره‌ای براتون تعریف شده، باید توی یک محل فقط کار بکنین، توی یک جا زندگی بکنین و اینکه یک مدت محدودی دارید که حالا فکر کنم 5 سال یا 7 سال الان شما میتونید طی اون مدت کار بکنین و بعد برگردین به کشورتون، مگر اینکه حالا یا ازدواج بکنین یا که تحصیل بکنین یا اینکه سرمایه گذاری بکنین که اون کلا دیگه سیستمش خیلی فرق میکنه. باید توی یه ویدیو دیگه براتون توضیح بدم. یا کسایی که اینجا اقامت تحصیلی گرفتن بچه اینجا تا زمانی که شما دارین درس میخونید و تحصیل میکنید اقامتتون معتبره و بعد از اون حتی 1 روز نباید توی ژاپن بمونید. خیلی هستن که حتی ویزاشون تموم هم که میشه باز اینجا خیلی خطر واقعا تهدیدتون میکنه، چون امکان داره هر لحظه بگیرنتون، استرسش هست و واقعا هم ژاپن خیلی سختگیره سر این قضیه. به نظرم اگه درستون تموم میشه یا یک کشور خیلی بهتر برید، از نظر اقامتی خیلی راحت‌تر بهتون اقامت بده مثل کانادا یا امریکا، یا که اینجا حالا اگر شرایطشو دارید سرمایه‌گذاری بکنین یا ازدواج بکنین که اونم حالا میگم خیلی بخوایم بهش بپردازیم بعد یه ویدیوی دیگه براتون رکورد بکنم. و از طرفی بچه‌ها برای سرمایه گذاری ازدواج باید درخواست اقامت بلند مدت بدید که اونم باز معلوم نیست که تایید بشه یا نه، چون واقعا سختگیرن روی این قضیه و دیتیل به دیتیل جزئیات زندگیتون رو در نیارن بهتون اقامت یا ویزا نمیدن. اینو من واقعا دیدم که میگم بهتون. خیلی‌ها بودن که اینجا مثلا حالا خانومشون یا شوهرشون اینجا زندگی میکرده، درخواست داده 3 سال 4 سال 5 سال هنوزم که هنوزه باز نتونستن انجام بدن این کارو و یه جورایی پشت دروازه موندن دیگه. میدونی حالا چه سرمایه‌گذاری چه ازدواج فرقی نمیکنه. خیلی ریسک این کار به نظر من، چون شما یه مدت خیلی بلندی از زندگی تو هی در انتظاری نمیرسی بهش، میدونی یه حس خیلی بدی داره که اینو ژاپن اصلا براش مهم نیست و اهمیت نمیده دیگه. بچه‌ها برای اینکه بتونید اقامت ژاپن بگیرید یکی از مهمترین چیزایی که ژاپن خیلی بهش توجه میکنه سوء پیشینه است. بچه‌ها سوء پیشینه اگه یک مورد هم داشته باشین امکان اینکه 99.9% ریجکت بشین هست. یعنی سوء پیشینه‌تون واقعا باید 0 باشه، هیچی نباشه، سفید، تا اینکه حالا مثلا بتونن تاییدتون کنن یا بدون مشکل بتونید شما ویزا رو دریافت بکنید از سفارت. بچه‌ها شرایط اخذ تابعیت ژاپن هم اینجوریه که شما باید بالای 20 سال داشته باشین، بیش از 5 سال بعد زندگی کرده باشین توی ژاپن، تمکن مالی داشته باشین، یعنی باید پول پس انداز کرده باشین، کار باید داشته باشین. این شرایطی که الان گفتم رو اگه داشته باشین شما میتونین بعد از چند سال درخواست تابعیت ژاپن بدین و امکان اینکه بهتون بدن خیلی زیاده تا اینکه بهتون ندن، چون پاسپورت واقعا داستانش خیلی فرق میکنه، ولی ایجو رو یا همون تابعیت دائم ژاپن رو اگر که مشکلی نداشته باشین، سوء پیشینه نداشته باشین بهتون میدن 100%. خب بچه‌ها این بود ویدیو امروزمون. دمتون گرم که تا اینجا ویدیو همراه من بودیم. مرسی از حمایت تک تکتون، واقعا دوستتون دارم و اینکه امیدوارم توی این ویدیو تونسته باشم تا مقداری کمکتون کرده باشم. اگر سوالی دارین حتما برای من کامنت کنین، من جواب میدم توی کامنت ها. دوستتون دارم. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیوی بعدی مراقب خودت باش.